سلام، وقت بخیر. من کمال طاهریان هستم، کانال باریستا 031. خوش اومدید. امروز میخوام یک ویدیو منتشر کنم، در واقع راجع به گریپ نوتلا. خب، آموزش و یادگیری گریپ نوتلا. من این ویدیو رو در خانه ضبط میکنم و در کافه، چون به خاطر شرایط که منظره نامناسب و یه خورده شلوغ بودن، به هر حال این ویدیو رو تصمیم گرفتم در خانه ضبط کنم و بعدا ادامهش در کافه که ضبط کردم الان با هم میبینیم و اونو به اشتراک میذارم. قبل از همه چی حتما برای شما سوال هستش که گریپ نوتلا چیست؟ بله، من جواب میدم. گریپ نوتلا یک دسر یا صبحونه فرانسوی هستش که معمولا هم در صبحونه و هم برای دسر استفاده می شود. خب دوستان، قبل از اینکه بریم سراغ آموزش، یه تفاوت بین گریپ و پنکیک هستش. در واقع اینو به شما توضیح بدم، بعدا بریم با هم ببینیم. پنکیک معمولا داخلش بیکینگ پودر زیاد استفاده می شود، به خاطر اینکه پف بیشتری دارد و همیشه پنکیک دارایی مانند می باشد. خب دوستان، این ویدیو که الان دارم ضبط می کنم، این ویدیو هستش که در واقع دارم الان حاضر می کنم مواد گریپ نوتلا، بعدا یعنی برای مشتری هم می فرستم. خب بریم سراغ ویدیو رو ببینیم چیکار. و امیدوارم که این ویدیو براتون جالب باشد و با لایک کردن و سابسکرایب کردن، در واقع فالو کردن، از من حمایت کنید و به من انگیزه راهی بدید که من ویدیوهای بیشتر، آموزش‌های بیشتر در واقع در یوتیوب منتشر کنم. خیلی ممنونم از شما. سلام عرض ادب خدمت دوستان عزیز. من امروز میخوام شما رو با نحوه درست کردن گریپ نوتلا آشنا کنم. خب مواردی که تو عکس گذاشتم همش رو الان در حال حاضر موجود هستش. اینا رو میخوام با هم مخلوط کنم، هم بزنم و در نهایت یک خمیر گریپ نوتلا درست کنم. ما همراه باشید تا ببینید چیکار میکنیم. لیتس گو. ببخشید خاطر موها امروز رفتم بیرون، بعد از اونجا رفتم استخ، وقت نکردم برم خونه یه خورده بخورم برسم، همینجور اومدم سر کار. خب دوستان، اول 1.5 لیوان شیر میریزیم داخل ظرف مخلوط کن. خب من از این لیوان استفاده میکنم، شما میتونید از هر لیوانی که در دسترس شما هست استفاده کنید. لیوانی که در این حد باشید کفایت میکنه. خب 1.5 لیوان شیر اول. خب
بعد تخم مرغ 4 عدد، 1 2 3 4. همین میخوام من چون میخوام خب برای 2 نفر درست کنم یه خورده تعداد تخم‌مرغ‌ها رو بیشتر میکنم این وسط. تخم‌مرغ هم که خبر داریم دلار 31 و 30 خورده ای که خیلی گرون شده. دوستان یه چیزی درباره آشپزی و آموزش آشپزی حتما فراموش نکنید موقع کار تمیزی خیلی مهم هستش، حتما در نظر داشته باشید. خب من الان 1.5 لواشی 8 عدد تخم مرغ میخوام 2 قاشق الی 4 قاشق چایخوری شکر اضافه کنم. 1 2 3 4. یه خورده کم نمک، بعد وانیلا. وانیلا هم 2 قاشق چای خوری. اینو حساب کنید این خودش قاشق میشه، یعنی 2 تا وانیل اضافه میکنیم. اینا هر کدومش 1 قاشق هست، یعنی در کل 2 قاشق بهش اضافه میکنیم.